درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 402مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. از اخبار جمهوری اسلامی میشه به این نتیجه رسید که در جمهوری اسلامی هیچی اونجوری که باید کار کنه کار نمیکنه. همه مسئولان از بالا تا پایین بدون استثنا فاسدن. یعنی از کوچکترین قدرتی که بهشون داده میشه در جهت دزدی و به چنگ آوردن معنویات سوء استفاده میکنن و عادت مشترک تمامی مسئولین مؤمن نظام اسلامی ریاکاری و تملقه و آنچه از این مسئولین فاسد متملق گیر مردم ایران میاد فقط ضرره. در برنامه این هفته نخست موضوع حقابه هیرمند و واکنش مقامات برجسته نظام اسلامی به آن بررسی شده، سپس به موضوع یا قضیه سامانه ها در مدیریت اسلامی پرداخته و در انتها مصاحبه رهبر نظام اسلامی در نمایشگاه کتاب بررسی شده. بیش از 2 سال جمهوری اسلامی که مدعی مقتدرترین دولت منطقه غرب آسیاست از پس طالبان برنمیاد تا حقابه ایران بگیره. مأموریت ویژه رئیس جمهور به وزرای نیرو و امور خارجه و نماینده ویژه رئیس جمهور در امور افغانستان. حقابه ایران از هیرمند مسئله با اهمیتی است. این مسئله را با جدیت پیگیری کنید. آقای رئیسی در جلسه هیئت دولت به پیروزی‌های اخیر جبهه مقاومت در فلسطین و درخواست صهیونیست‌ها برای برقراری آتش‌بس اشاره کرد و گفت امروز ابتکار عمل در فلسطین به دست جریان انقلابی است. امروز ابتکار عمل حقیقتاً دست مجاهدان فلسطین. توجه کردی؟ اینه وضع مملکت ما. در مورد حقابه هیرمند سخنی از رئیس جمهور نظام اسلامی پخش نمیشه. به جاش در مورد پیروزی فلسطین در جلسه هیئت دولت سخنسرایی میکنه و صدا و سیمام نشون میده. اما داستان حقابه ایران از هیرمند مربوط میشه به یک قرارداد قانونی. قرارداد 1351 امضا شد. بر اساس این قرارداد سهم آب ایران از رودخانه هیرمند سالانه 820 میلیون متر مکعب است. اما مطالبه ای که سالهاست همچنان بر زمین مانده. متاسفانه این کار انجام نشد. بی ارزگیاشونو با یه متاسفانه ماسمالی میکنن. چرا انجام نشد؟ چطور طلاکاری حرم عقیله بنی عباس تو عراق سر وقت انجام میشه یا رسوندن پهپاد و موشک نقطه زن به حوثی‌های یمن بدون مشکل انجام میشه، اما گرفتن حقابه ایران از طالبان متاسفانه میشه. ای ماه 1400 دریچه‌های سد کمال خان باز شد و آب رودخانه هیرمند به سمت دشت هامون روانه شد، اتفاقی که بیش از 1 ماه دوام نیاورد. گندم بخرن و این گندم همین سر جا خبای می مدل ناکا موندد. کوی دوستم مشته همگی راضی نکرده که آب از افغانستان داره میاد. قرض کردیم گرفتیم آوردیم گذاشتیم که داره ما آب می. اینجا کویر لوت نیست، اینجا دریاچه بوده خانم. این تشنگی سیستان رو ببینن. مردم در تنگنا هستن از لحاظ آبی. این مردم برای حقابه اومدن. فرقی نداره سیاسی باشی یا نباشی، از جمهوری اسلامی صدمه خواهی خورد. حق مردم ایران به همین راحتی ضایع میشه و همراه این حق زندگی و داره ندارشون هم ضایع میشه. این اتفاقیه که هر روز داره تو ایران میفته. گازهایی که میسوزن و ثروتی که هدر میرود. اون گاز 40 سنت ارزششه هر متر مکعبش. بر اساس آمارهای بانک جهانی ایران بعد از روسیه و عراق بیشترین هدر رفت گاز در مرحله تولید را دارد. سالانه حدود 20 میلیارد متر مکعب گاز طبیعی در کشور سوزانده میشه. جمع‌آوری گازهای مشعل و جلوگیری از آلودگی‌های زیست محیطی ناشی از آن دغدغه چندین ساله مسئولان نفتی کشور بوده است. 20 میلیارد متر مکعب گاز ضرب در 40 سنت میشه 8 میلیارد دلار در سال میسوزه میره در مدیریت اسلامی. این ماجرای گازهای فلر که دغدغه مسئولان بوده، همین گازهایی که سر چاه‌های نفتی میسوزه، اصلا موضوع تازه نیست. بر اساس ترازنامه هیدروکربنی کشور تنها در سال 91 روزانه بیش از 25 میلیون متر مکعب گازهای همراه بخش تولید نفت سوخته و بیش از 10 میلیون متر مکعب در پالایشگاه‌های گازی تلف شد.
این در حالیه که میانگین صادرات روزانه گاز کشورمون فقط 25 میلیون متر مکعبه. به گفته مسئولان برای جلوگیری از سوزانده شدن گازهای همراه در میادین نفتی و پالایشگاه‌های گازی میلیاردها دلار پول لازم است که البته این میزان سرمایه گذاری با صادرات گاز به جای هدر رفت فعلی خیلی زود برگشت پذیر است. این گزارش مهر ماه 93 از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شده. در همین گزارش به آمار سال 91 اشاره میشه. یعنی موضوع هدر رفت گازهای فلر 9 سال پیش هم موضوع تازه‌ای نبوده و مقامات برجسته نظام اسلامی میدونستن که 7-8 میلیارد دلار در سال داره میسوزه و میره. برای جمع‌آوری گازهای همراه تو کشور 11 طرح در دست اقدام وجود داره که این طرح‌ها به علت هزینه بر بودن، زمان بر بودن و پراکندگی به لحاظ میادینی که وجود داره به نتیجه ممکن نرسیده. سال 93 که این گزارش تهیه شده 11 طرح در دست اقدام وجود داشته که به بهانه نداشتن بودجه انجام نشده و البته همون موقع راهکارهای دیگه‌ای هم وجود داشته برای اینکه این 7-8 میلیارد دلار نسوزه نره. میشه گازهای فلر رو تبدیل کرد به نفتا و بنزین. از موارد دیگه ایجاد واحد کوچیک LNG هست. با بهره‌گیری از این دانش فنی ها میشه عمده اینها رو استفاده کرد، چون الان تو کشورهای پیشرفته با همین روش‌ها برگشت داده میشه و به چرخه تولید برمیگرده. به زودی انشالله یه فراخوانی برای این اعلام خواهیم کرد. ما یه قیمتی برای اینا تعیین میکنیم، قیمت بالایی هم نیست، میگیم هر کس میخواد با این قیمت ها میتونه بیاد. قیمت هم در نقاط مختلف فرق داره. انشالله ظرف فکر کنم در 15 روزه ما این کار رو بکنیم. نتیجه ایشالله ماشالله مسئولین هم شده این. 9 سال بعد از اون انشالله به زودی وزیر نفت اون موقع همچنان این مشکل باقیه. همچنان سالی 20 میلیارد متر مکعب گاز بیزبون دود میشه میره آسمون. هرچند که در قانون برنامه ششم دولت مکلف شده بود تا پایان اجرای این برنامه حداقل 90% گازهای مشعل را کاهش دهد، اما طبق برنامه پیش نرفت. متاسفانه به دلیل عدم سرمایه گذاری لازم بخشی از اهداف برنامه ششم محقق نشده. بنا به گفته کارشناسان ارزش سالانه گازهای همراه در کشور به بیش از 5 میلیارد دلار میرسد. این گزارش هم همین هفته پیش پخش شد. البته رقم واقعی دود شدن سرمایه‌های ملی از این راه خیلی بیشتر از سالی 5 میلیارد دلاره. به طور خلاصه دلیل برزمین ماندن این طرح‌ها نبود پول یا همون معنویات کافی برای اتمام این طرح‌هاست. اما در همین مدت میلیاردها دلار خرج بر سر کار نگه داشتن دیکتاتور سوریه، تداوم آتش پراکنی در یمن، تقویت تروریست‌های غزه و موارد مشابه شده. از کدام محل؟ دقیقاً از همون ثروت‌هایی که باید خرج ایران و اتمام این طرح‌ها میشد. ظرفیت‌های ماست. یکی دیگه از ظرفیت‌های اینا به اتمام رسوندن طرح‌های بی‌نتیجه است. طرح‌هایی که به ظاهر کوچکن ولی معنویات بسیطی بهشون اختصاص داده میشه به این عنوان که قرار کارهای بزرگی انجام بدن. در هفته‌های گذشته سخنگوی شورای رقابت بارها اعلام کرده مردم میتونن شکایت از رویه‌های ضد رقابتی در بخش‌های مختلف رو در سامانه این شورا ثبت کنن. سایت شورای رقابت کاملا آماده است، اونا میتونن شکایت کنن. اما وقتی به سراغ سامانه شورای رقابت میریم متوجه میشیم که این سامانه کاربری سردرگم کننده‌ای داره. بله. بعد از دریافت معنویات بسیط از جیب ملت میرن یه سامانه را میندازن. بعد با وزیر و وکیل و مسئول و سر و صدای رسانه‌ای اون سامانه رو افتتاح میکنن. ولی وقتی به بررسی کارکرد سامانه میرسه میشه این. حتی با وجود راهنمای این سامانه هم متوجه مراحل زیاد و طولانی برای ثبت شکایت میشیم. همین موضوع باعث شد تا از آقای شجاعی بخوایم یک شکایت در سامانه شورای رقابت ثبت کنه. برامون میشه شکایت ثبت کنید؟ انقدر فرایندش پیچیده است، میخوام خودتون میتونید ثبت کنید شکایت. من تا الان شکایت نکردم اونجا ببینم چه جوریه، ولی اینم نمونه مسئولیت پذیری مدیر در نظام اسلامیه. آقای مدیر تبلیغ یه سامانه ای رو میکنه که خودش تا حالا استفاده نکرده. مصداق بارز دنبال نخست سیاه فرستادن مردمه. همینجوری برای از سربازکنی و صرفا برای اینکه بودجه اختصاص داده شده به این کار خرج شده باشه یه سامانه یا وبسایت را انداختن. خودشون هم امتحانش نکردن. طبیعتا ممکنه فرایندش خیلی پیچیده است. ثبت شکایت.
مثلا اعمال نمیشه. در حال حاضر اپراتوری آنلاین نیست، لطفاً پیام بدید عباس. من اینو بررسی میکنم. خیلی ممنون از این نکته که گفتید. حتما توی هفته شما تا دوشنبه از من سوال بکنید، پاسخ میدم. این حتما بگیریم. در هر کشور دیگه ای بود این مدیره آب میشد میرفت تو زمین، ولی اینجا جمهوری اسلامیه، نظامی که به ملت پاسخگو نیست. حتما رسیدگی میکنن، حتما پیگیری کنید. به نظرتون در نظام اسلامی این حتما ها چه معنی میده؟ با گذشت 3 روز دوباره این موضوع رو از سخنگوی شورای رقابت پیگیری کردیم که متوجه شدیم اقدام خاصی در این زمینه صورت نگرفته. من واقعیتش وقت نکردم این موضوع رو بپرسم و نگاه کنم. من تا چهارشنبه به شما جواب بدم. چهارشنبه هم خبری نشد. یه جوری راجع به این ناکارآمدی‌ها و فسادها صحبت میشه در جمهوری اسلامی، تو اخبار جمهوری اسلامی، انگار که ایلینتا یا مثلا آدم فضایی اومدن دارن این کارا رو تو ایران میکنن. به هر حال یه نمونه از نحوه کار کردن و پاسخگویی در نظام اسلامی بود که صرفاً برای ثبت تاریخ در این برنامه گنجانده شد. در حال حاضر بخش نسبتاً قابل توجهی از بودجه کشور صرف راه اندازی همین سامانه‌های به درد نخور میشه. اختلالی که همچنان پابرجا است. به گفته مدیر کل توسعه اجتماعی وزارت ورزش و جوانان، سامانه ثبت درخواست وام ازدواج جوانان همچنان دچار مشکله. همچنان یعنی یه مدتیه که دچار مشکله. خب طبیعی هم هست، مخصوصا که وقتی قرار نظام اسلامی پولی به مردم بده حتی در قالب وام، قطعاً به مشکل میخوره. 53 روز تأخیر در راه اندازی کامل پنجره واحد مدیریت زمین در استان‌های کشور. طبق ضوابط اجرایی سامانه پنجره واحد مدیریت زمین، دستگاه‌های اجرایی مرتبط با زمین باید تا انتهای سال گذشته اطلاعات مکانی خود را در سامانه پنجره واحد مدیریت زمین بارگذاری می‌کردند که طبق معمول نکردن. یعنی این بار خود مسئولین نظام مقدس نرفتن تو سامانه کار خودشون رو انجام بدن که قطعاً دلیل این بارگذاری نکردن دستگاه‌ها یه ربطی به معنویات داره. سامانه خوبی هستش به شرط اینکه کلیه ارگان‌ها شناخت کافی نسبت بهش داشته باشن، ولی این عدم شناخت باعث شده درخواست بنده مثلا نزدیک به 3 ماه 4 ماه زمان ببره تا بخواد انجام بشه. سامانه‌ای که در سال 95 مطرح و در سال 1400 به طور آزمایشی در استان اصفهان فعالیت خودش رو آغاز میکنه. یعنی الان 7 ساله یه عده‌ای از این راه ارتزاق روزی میکنن، ولی هنوز دستگاه‌ها و ارگان‌ها یاد نگرفتن با این سامانه کار کنن. برای همین کار مردم چند ماه عقب میفته. یعنی آخرام دودش میره تو چشم مردم. فرآیندی که به کندی پیش رفت و مداوم زمان تکمیل این سامانه تغییر کرد. 2 تا برنامه زمانبندی اعلام کردن. یکی برای برج 6 گفتن برای بحث پایش رو در کل کشور اجرا بکنن و یکی هم برج 12 برای بحث سامانه استعلامات رو در کل کشور اجرایی و پیاده سازیش بکنه. این سامانه باعث افزایش شفافیت میشه و شاید قدرت افراد و امضاهای طلایی از بین بره. عرض نکردم یه ربطی به معنویات داره. دلیل اینکه سازمان‌ها و نهادها یاد نمیگیرن چجوری از این سامانه استفاده کنن یا زمان اجرایی کردن استفاده از این سامانه هی عقب میفته، معنویات حاصل از امضای طلاییه. پرتکرارترین جرم حوزه زمین تغییر غیرمجاز کاربری اراضی هست. هنوز همه دستگاه‌های اجرایی مرتبط با زمین در استان‌ها به اون متصل نشدن. بیش از 50%، چون واقعیتش نقشه‌ها خیلی از نقشه‌ها رو گرفتیم ولی داره استانداردسازی میشه. در حال حاضر خب در خیلی از استان‌های بزرگتر از ما هم هنوز اجرا نشده. تا کنون تکلیفی برای اداره کل منابع طبیعی خوزستان وضع نشده. فعلا در همدان راه اندازی نشده. توجه کردی؟ چون وصل شدن به این سامانه امضای طلایی تغییر کاربری رو بی‌اثر میکنه. همه تلاش مسئولین زحمتکش و مؤمن نظام اسلامی هم همینه که خدایی نکرده ذره‌ای از معنویاتی که به جیبشون سرازیر میشه کم نشه. معاون سازمان منابع طبیعی و آبخیزداری کشور با پذیرفتن ضعف عملکرد سامانه پنجره واحد مدیریت زمین گفت اشکال در همکاری نکردن دستگاه‌ها در اتصال به این سامانه است. آقای میر رجبی همچنین از وجود سامانه‌های موازی در برخی استان‌ها، سامانه سماک در استان یزد، سامانه اصلس در برخی استان‌ها از جمله قم، سامانه سپاه سازمان جغرافی نیروی مسلح استان هرمزگان، سازمان پایش اراضی در استان البرز،
توسعه سامانه‌های جدید برخی دستگاه با کارکرد پاهش اراضی که فکر می‌کنم برخی دستگاه دارن کار می‌کنن، استدعای ما این است که این رو متوقف بکنن. صدور مجوزها و استلامات کاغذی موازی با پنجره. ببینید آدمو یاد دوران قاجار میندازه این جمهوری اسلامی. هر استانی رفته برای خودش یه سامانه دیگه راه انداخته، هم بودجه گرفته هم اجرا کرده. هیچ کس هم بالا سرش نبوده که بگه آقا این سامانه موجوده، برای چی شما رفتی یه سامانه موازی راه انداختی یا یه وبسایت موازی راه انداختی؟ در یه نظامی که حساب کتابی داشته باشه خود این کار یه جور جرم به حساب میاد. مدیر کل دفتر هماهنگی امور مالیاتی استان تهران در جلسه شورای مسکن استان گفت اطلاعاتی که برای عملکرد سال 1400 ما داشتیم این بوده که تعداد 7715 برگ مطالبه صادر شده. از این تعداد برگ مطالبه 7715 تا تعدادی که پرداخت شده 137 واحد مسکونی بوده. این هم یه سامانه دیگه که عملاً کاری که باید انجام میداده رو انجام نداده. حالا یا مردم نرفتن یا مدیران کارشون انجام ندادن یا خود سامانه درست کار نمی‌کرده یا سامانه موازی بوده. خلاصه از 7715 برگ مطالبه که صادر شده فقط 137 تاش مالیات دادن که احتمالاً بلد نبودن سیبیل مسئولین ذی‌ربط رو چرب کنن وگرنه همون 137 تا هم چیزی پرداخت نمی‌کردن. استاندار تهران هم با انتقاد از نحوه وصول مالیات از خانه‌های خالی، رفع موانع موجود رو برای سرعت بخشیدن به وصول مالیات خانه‌های خالی خواستار شد. چه مانعی سر راه وجود داره که مثلا شما از 7000 واحد ابلاغتون یا 7000 میلیاردتون 4 میلیارد نقد میشه؟ مثلا کشک همه این موضوعات همه بدو برای 4 میلیارده. ما از 400 میلیارد تومان فقط خرج کردیم، آدما رو فرستادیم رفتن. ادبیات استاندار نظام اسلامی هم در نوع خودش مثال زدنیه. اما یکی از دلایلی که از 7700 صاحب خانه خالی که در سامانه ثبت شدن فقط 137 تاشون مالیات دادن صاحبان خانه‌های خالیه. این داستان نخستین بار خرداد 96 یعنی 6 سال پیش رسانه‌ای شد. مدیر کل برنامه‌ریزی وزارت راه و شهرسازی میگه 2,600,000 واحد مسکونی در کشور خالی افتاده و خیلی از متقاضیان خرید خونه نمیتونن این خونه ها رو بخرن. خیلی موافقی نیستم که الان تقاضا انباشته شده. ببین چرا؟ چون 2,600,000 واحد مسکونی وجود داره و همه میخوان بفروشن اینو رو. اینو من نمیگم، اینو آمار سرشماری مرکز آمار میده. تازه 2,600,000 خانه خالی 6 سال پیش توسط مرکز آمار شناسایی شده بوده. این بود که نظام اسلامی به فکر افتاد از این خانه‌های خالی مالیات بگیره، غافل از اینکه اکثریت قریب به اتفاق این خانه‌های خالی به کارگزاران و نهادهای وابسته به خودش تعلق داشته. برای همین عدد خانه‌های خالی هر سال آب رفت. شناسایی 1000 خانه خالی متعلق به یک نهاد در تهران. مدیر کل دفتر اقتصاد مسکن وزارت راه و شهرسازی از شناسایی حدود 1200 خانه خالی در پایتخت به عنوان مشتی نمونه خروار خبر داده و گفته 195 واحد از این واحدهای مسکونی متعلق به یک فرده و 1000 واحد دیگه در مالکیت یک نهاده. توجه کردی؟ اون یک نفر که 195 تا خونه خالی داره و اون یک نهادی که 1000 تا خونه خالی داره طبق معمول چی؟ بله، اسم ندارن. این گزارش هم مربوط میشه به تیر 99 یا 3 سال پیش. و البته همونطور که تو گزارش شنیدین این فقط یه مشته که نمونه خرواره و تعداد خانه‌های خالی در پایتخت و دیگر کلانشهرها بسیار بیشتر از اینه. برای همین بعد از راه اندازی این سامانه از همون موقع اختلاف نظرها شروع شد. آقای اسلامی درباره اختلاف نظر با سازمان مالیات بر سر آمار خونه‌های خالی هم اینطور توضیح داد. ما به قانون عمل کردیم، یعنی خونه‌های خالی رو ما شناسایی کردیم، اعتبار سنجی کردیم، در اختیار وزارت اقتصاد. دوست دارن اقدام بکنن، دوست ندارن اقدام نکنن. دوست ندارن اجرا نکنن. اینجوریه دیگه، دل بخواهیه. این هم نحوه مدیریت اسلامی در سطح وزیره. خلاصه ما نفهمیدیم سازمان مالیات نمیخواد مالیات بگیره یا وزارت شهرسازی آمار درست نداده. اما این اختلاف نظرها 1 سال بعد از راه اندازی اون سامانه رسانه‌ای شد. این 92,000 تایی که ما لیست دادیم هیچ کدوم از صاحبخونه‌ها اعتراض نداشتن. دیگه مالیات و
میزان مالیات و اخذ مالیات و چگونگی اون با وزارت اقتصاد داره. بله اینجوریه مدیریت اسلامی. مدیریت از سر خود باز کنی. وزیر راه و شهرسازی میگه ما دادیم، حالا وزارت دارایی هر کاری دلش خواست بکنه. این در نظام اسلامی اجرای قانون دل بخواهیه. دلش خواست انجام بده، دلش خواست انجام نده، به ما ربطی نداره. در ضمن وزارت شهرسازی تیر 99 92,000 خانه خالی پیدا کرده بود. یعنی اون 2,600,000 تای سال 96 ظرف 3 سال به 92,000 خانه تقلیل پیدا کرد که طبق آخرین گزارش فقط از 137 تاشون در سال 1401 مالیات اخذ شده. ابهام اول این که تعریفی از خانه خالی نشده بود. اگر کسی مثلا خانه ای رو داره گاهگاهی از اون استفاده میکنه یا در اختیار دیگران قرار میده به صورت مجانی، آیا این هم مصداق خانه خالی هست یا خیر؟ این هم ابهام داشت که مقصود از اتمام عملیات ساختمانی چه زمانی است. ایرادات دیگری هم بود. توجه کردی؟ این ایرادات شباهت زیادی به سوراخ‌ده‌ها، یعنی ببخشید شباهت زیادی به ایرادها و قضایای فقیهان شیعه داره. سخنگوی شورای نگهبان بودن ایشون اون موقع. مهر 99 این ایرادات در شورای نگهبان داشت بررسی میشد که خودش نشون میده پای معنویات شورای نگهبان هم در میون بوده. اما بشنوید از 100 میلیارد دلار سرمایه بیزبونی که به زمین دوخته شده ولی بلا استفاده. معاون شهرسازی شهرداری تهران گفته حدود 400,000 واحد مسکونی بلا استفاده بیشتر در شمال پایتخت ساخته شده که ظاهراً قرار نیست هیچ وقت چراغشون روشن بشه و فقط برای پول روی پول گذاشتن ساخته شده. 5 اردیبهشت 1400 این گزارش از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شد. 400,000 خانه خالی در تهران فقط. حالا به عمق فساد خانه خالی پی بردید؟ جمهوری اسلامی وضعی به وجود آورده در کشور که در هر اداره و سازمان حکومتی رو که باز کنی بوی فساد میزنه بیرون. سرپرست وزارت آموزش و پرورش گفت مسئله برقراری امنیت در برگزاری امتحانات نهایی مدارس از مهمترین مسائل و احتمال تقلب در امتحانات نهایی هم به صفر رسیده. آقای صحرایی در حاشیه نشست هماندیشی استاندارا گفت برای جلوگیری از سوء استفاده برخی افراد چند دقیقه پس از برگزاری امتحانات نهایی سوالات این امتحانات منتشر خواهد شد. عرض نکردم در هر اداره ای رو باز کنی بوی فساد میزنه بیرون؟ یعنی انقدر قدرت بده به یه مدیر اسلامی یه فسادی از توش در میاره. بسه سوالات امتحان نهایی دبیرستان هم میفروشن. یادم اولین بار در دهه 80 بود که خبر فروش سوالات کنکور دانشگاه آزاد رسانه‌ای شد. اون زمان سعید مرتضوی یکی از متهمان یا دستاندرکاران سوال فروشی بود که هرگز حتی دادگاهی هم در این زمینه برایش برگزار نشد. این فساد انقدر رشد کرد که به فروش سوالات کنکور در رشته‌های مختلف رسید و کنکور سراسری و همه جا خلاصه. و تازگی هم به فروش سوالات امتحان نهایی دبیرستان رسیده. اینه که سرپرست آموزش و پرورش باید بیاد کنار وزیر کشور وایسه تا مردم باور کنن سوالات امتحان نهایی فروخته نمیشه. رئیس سازمان غذا و دارو از تکمیل سامانه رصد شیر خشک از کارخانه تا داروخانه برای جلوگیری از قاچاق معکوس و نشت به بازار سیاه از ابتدای تابستان خبر داد. بفرما. تو پخش شیر خشک هم فساد میشه. سال هاست که فساد میشه. حالا این بار یه سامانه زدن از همون سامانه ها که مثلا جلوی این فساد رو بگیرن. نقطه مشترک در همه این فسادها اینه که دود این فسادها فقط میره تو چشم مردم ایران. الزام واحدهای تولیدی به درج وزن خالص بر روی کالا. رئیس مرکز اندازه‌شناسی و اوزان سازمان ملی استاندارد گفت از این پس تولید کنندگان باید وزن خالص محصولشون رو روی بسته‌بندی کالا درج کنند و درج کمینه و بیشینه بر روی محصول غیر قانونیه. رئیس مرکز اندازه‌شناسی نظام اسلامی هم جالبه. حالا همه این واحدهای تولیدی که وزن خالص درج نمی‌کنن روی کالاهاشون از یارغارای خود جمهوری اسلامی هستن ها. همه‌شون با رانت حکومتی صاحب این واحدهای تولیدی شدن و زیر چشم همین حکومت به مردم کم فروشی میکنن. احتمالاً مردم صداشون در اومده قانون گذاشتن که یه چند سالی هم سر مردم رو به اجرای این قانون گرم کنن. اگه واقعا میخواستن جلوی کم فروشی رو بگیرن بدون اینکه بخوان دوربین و فیلمبردار و خبرنگار صدا کنن میرفتن سراغ همین واحدهای کم فروش. جلوی کارشون همونجا تو خود کارخونه میگرفتن.
که هیچ وقت این کارو نمیکنن. اما گاهی این فسادهای نظام اسلامی جنبه بین المللی به خودش میگیره. اتفاقا هفته گذشته یه خبر در این زمینه هم منتشر شد. لورن اینز سرداور پرونده کرسنت 2 برکنار شد. معاون حقوقی رئیس جمهور گفته داور اختصاصی شرکت ملی نفت ایران هم کناره‌گیری کرده. آقای دهقان با بیان اینکه تغییر تیم داوری در بررسی عادلانه و منصفانه پرونده مؤثره گفته این پرونده 32 میلیارد دلاری از پایه بی اساسه و از پایه بی اساسه. عجب. این پرونده کرسنت که البته اسم واقعیش کرسنت و استاد اویل هست، نه کرسنت خالی، چون یه سرش هم به نروژ میرسه، یکی از جنجالی ترین پرونده های رشوه‌گیری و رشوه‌دهی در تاریخ صنعت نفت جهانه. بعد اون موقع معاون حقوقی رئیس جمهور صدررسانی میگه این پرونده از پایه بی اساسه. فقط نکته جالب این خبر این بود که بالاخره عدد مبلغ شکایت از صدا و سیمای جمهوری اسلامی هم پخش شد. 32 میلیارد دلار. بر اساس اظهار نظر برخی کارشناسان دلیل دستگیری سوری سیامک نمازی در تهران هم مربوط به دادگاه همین پرونده میشه. پرونده‌ای که مهدی هاشمی رفسنجانی و بیژن زنگنه از متهمان برجسته اون هستند و مبلغش هم بعضیا تا 40 چند میلیارد دلار هم رفتن مبلغ شکایت. این قرارداد یعنی این پرونده مربوط میشه به قرارداد ننگین 20 ساله‌ای که در دوران ریاست جمهوری سید خندان تکرارگر منعقد شده بود. تابستان سال 94 یه برنامه در مورد اون ساختم. آپوزیت صدر رو در یوتیوب جستجو کنید تا از جزئیات بیشتری در مورد این پرونده آگاه شید. موضوع قرارداد کرسنت که سال 2005 منعقد شده انتقال گاز از ایران به امارات بود که با شدت گرفتن تحریم‌ها و همکاری نکردن طرف اماراتی قرارداد متوقف شد و در نهایت با شکایت شرکت کرسنت پرونده‌ای در مرجع داوری تشکیل شد که تا حالا در جریانه. تو روز روشن دروغ میگن. نه خیر، دلیل برهم خوردن اون پرونده ربطی به تحریم ها نداشت، بلکه تغییر مدیریت صنعت نفت و فساد موجود در این پرونده سبب شد تا این پرونده یک طرفه از طرف تیم احمدی نژاد برهم زده بشه. با توجه به میزان دزدی های تیم احمدی نژاد در دوره 8 سال ریاست جمهوریش میشه حدس زد که دلیل اصلی برهم زدن اون قرارداد صرفاً تحت فشار قرار دادن تیم رقیب سیاسی بوده، نه دلسوزی برای مردم ایران. به هر حال جالبه که در این گزارش هیچ اشاره‌ای به شاکیان و متهمان پرونده نشد و این وعده مختومه شدن پرونده هم میتونه به دلیل معامله کردن با شاکیان و قضات پرونده خارج از دادگاه باشه. راه اینه. خب حالا نوبتی هم که باشه نوبت رهبر مدیران فاسد نظام اسلامیه. رهبر مدیران فاسد نظام اسلامی هفته گذشته به بازدید نمایشگاه کتاب رفت که طبق معمول گزارشی از این دیدار تهیه شد. حضرت آیت الله خامنه ای رهبر معظم انقلاب اسلامی صبح امروز به مدت 3 ساعت از 34مین نمایشگاه بین المللی کتاب در محل مصلی تهران بازدید کردند. مدت بازدیدش هم اهمیت خبری داره. فقط برای اینکه به مخاطب القا بشه که این پیرمرد خرافاتی که منتظر ظهور یه ناجی از ته چاهه به کتاب علاقه داره. معمولا شمارگان کتاباتون چقدر؟ ما 1250 میزنیم، اگر که از چاپ پنجم رد بشه 2000. رد قیمتا چطوره؟ گرانه اینها بعد یه قدری گرانه چون استقبال میشه. بله. از نوع سوالات رهبر فرسودگان میشه فهمید که هیچی از کتاب سر در نمیاره و این سوالاتش هم نمایشی بود. یک نمایشی از مجیزگویی و تملق. تنها چیزی که برای رهبر فرسودگان در زمینه کتاب مهمه اینه که آیا درست سانسور میشه یا نه؟ آیا جلوی نشر آزاد آگاهی گرفته میشه یا نه؟ سطح مطالعات رهبر فرسودگان میشه از وضع اداره کشور حدس زد. اما در انتهای این بازدید نمایشی یک مصاحبه نمایشی هم برگزار شد که تماشای اون خالی از لطف نیست. خسته نباشید. سلام عرض میکنم. حضرت عالی در کنار اهتمام فوق‌العاده‌ای که شما فقط به شکل این مصاحبه توجه کنید. خانوم نمیتونه جلوی آقا بشینه. نمیدونم شاید تو سن 84 سالگی تحریک میشه اگه اون خانم جلوش بشینه، یا تو قرآن نوشته یا یکی از امامانشون گفته. خلاصه این خانومه باید جلوش وایسه. شاید هم چون خیلی مسخره میشد اگه یه مرد جلوش وایسه این خانومه رو انتخاب کرده باش مصاحبه کنه. یه بهونه مذهبی داشته باشه لااقل تا مردم براشون عجیب نباشه چرا کسی نباید جلوی این آقا بشینه.
واقعا تماشای این صحنه آدمو یاد زمان بردهداری میندازه. حضرت عالی در کنار اهتمام فوق‌العاده‌ای که به مسائل اقتصادی دارین، مسائل اقتصادی؟ استغفر الله. البته ایشون به مسائل اقتصادی اهتمام دارن، خیلی هم دارن. یعنی در حقیقت همین اهتمام ویژه ایشون به مسائل اقتصادیشونه که مملکت رو به این وضع درآورده. ماشاءالله در همه نوع مسئله اقتصادی هم حضور دارن. تپه‌ای نمونده که فتح نکرده باشن. در تک تک مسئله های اقتصادی ایشون ورود کردن و نتیجه همین اهتمام ایشون شده یک اقتصاد دلال پرور رانتی سر تا پا فاسد. فکر کنم این خانمه فقط خودشو میخواست لوس کنه، همینجوری الکی یه هندونه بی ربط گذاشت زیر بغل رهبری. در یک اقدام واقعی و نمادین طبق روال دوره‌های گذشته به 34مین نمایشگاه کتاب تهران تشریف آوردید. دلیل اینکه یک حرکت واقعی نمادین میشه تظاهره. یعنی رهبر فرسودگان واقعا نیامده بود بفهمه وضع کتاب و کتابخونی چطوره تو کشور. همینجوری نمادین اومده بود نمایشگاه کتاب تظاهر کنه به کتاب علاقه‌مند. اگر ممکن هست بفرمایید که جایگاه کتاب در فرهنگ ما چه جایگاهی هست و چه کمکی به ارتقای فرهنگ میکنه؟ مسئله کتاب مسئله مهمی است. اون ازش میپرسه جایگاه کتاب در فرهنگ ما چیه؟ این میگه مسئله کتاب مسئله مهمی است. انگار خودش کشف کرده اینو. مسئله کتاب مسئله مهمی است. ولی واقعا دلیل داره که این در جواب جایگاه کتاب در فرهنگ چیه میگه مسئله کتاب مهمه. دلیلش اینه که از نظر خودش کتاب اصلا مهم نیست و چون خودش هم میدونه این حقیقت درونش زشته سعی داره با دروغ روشو بپوشونه. سوال دیگری که از حضرت عالی داشتم، یک سوال هم از ایشان درباره این پرسیدم که چه کتاب‌هایی را بیشتر می‌خوانند. من همه جور کتابی رو میخونم، کتاب زیاد میخونم. از وضع هر نظامی پیداست رهبرش چقدر کتاب میخونه. کلا هر چی میگه رو شما برعکس کنید. و کتاب فنی تخصصی میخونم، کتاب علمی میخونم، کتاب رمان میخونم. آخه یه پیرمرد خرافاتی برای چی باید کتاب فنی تخصصی بخونه؟ اومد قپی بیاد. از این دروغ میشه نتیجه گرفت که کتاب علمی و رمان هم نمیخونه. به خصوص کتاب خاطرات که این خاطرات مربوط به دفاع مقدس و دفاع از حرم، کتابایی که چاپ میشه اینا خیلی با ارزشه. قول بهتون میدم اونا رو هم نخونده. فقط چون همین ناشر حکومتی‌ها هر از گاهی یه سری از این کتاب‌ها براش میفرستن میدونه اصلا همچین کتابایی وجود دارن. با چاپ این کتابا میخوان بگن این غیر نظامیای اجاره‌ای که فرستادن سوریه از دیکتاتور سوریه دفاع کنن خیلی اهل کتاب و باسواد بودن. اگه باسواد بودن که گول اینا رو نمیخوردن. این یک گونه جدید از کتاب سازی است و کتاب تولید کتابه. این البته از دهنش پرید، اشتباهی شد، چون دقیقاً این یک گونه جدید از کتاب سازی است. یه نویسنده اجیر میکنن چند تا خاطره بریده شده رو به هم ببافه، بعد به نام یکی از این بچه بسیجیایی که تو سوریه به کشتن دادن میدن بیرون اون کتاب رو به اسم اون. یه نسخه‌ش هم میفرستن برای آقا. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. روز جمعه 3 هموطن عزیز دیگه توسط جمهوری اسلامی به جوخه اعدام سپرده شد. جامعه رو در بهت و حسرت فرو برد. ظلم و ستم حکومت آخوندها هر روز محسوس‌تر میشه برای مردم و آستانه تحمل مردم هم هر روز پایین‌تر میاد. روزی تحمل مردم به سر میاد و خشم مردم تخت حکومت ستمگران رو پایین خواهد کشید. هر حرکتی به طور متشکل، مؤثرتر و نتیجه بخشتر خواهد بود. و اما هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. به صفحات آپوزیت در فضای مجازی هم سر بزنید. تلگرام، اینستا، توییتر و در ضمن کمک رسانی به آپوزیت رو هم از یاد مبرید. سپاس از حمایت همیشگیتون. تا دیداری بعد، شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی.